سلام ګرانو زده کوونکو په د هیله چې روغ جوړ او صحتمند اوسئ. ګرانو زده کوونکو بیا هم د ستاسو د پښتو د ژبې ښوونکی هلال احمد مهرس یم. سلام شاګردان عزیز، امید دارم که همه تان خوب و صحتمند و سر حال باشید. شاګردان عزیز، باز هم من استاد زبان پښتوتان استاد هلال احمد مهرس است. ګرانو زده کوونکو، زموږ او ستاسو د نن ورځې لوست دولسم لوست دی. شاګردان عزیز، درس امروزی مو درس دوازدهم است. شاگردان عزیز، عنوان درس ما هم درس دوازدهم یا دولسم لوست، صفحه 38 تا 41. شاگردان عزیز، در درس گذشته ما و شما صحبت کردیم درباره اسم های مؤنث و مذکر. شاگردان عزیز، ما چطور می توانیم که یک اسم مؤنث را بشناسیم و همراه اسم مؤنث چه قسم صفت ها را استفاده یا به کار میبریم؟ شاگردان عزیز، در این باره در درس گذشته صحبت کردیم. قبل از اینکه درس جدید را آغاز کنیم، میخواهم یک بار درس گذشته را برای شما تکرار کنم تا برای شما دیگر هم واضح تر شود. شاگردان عزیز، ببینید، در زبان پشتو ما دو قسم اسم ها داریم، مؤنث و مذکر. قسمی که در زبان دری هم همچنان اسم های مذکر و اسم های مؤنث را داریم. ببینید شاگردان عزیز، من براتون دو اسم را می نویسم. مثال اول، چرک، و دهم، زرک. شاگردان عزیز، ببینید همراهی این دو اسم، چرک و زرکه، هر دوش چی هسته؟ هر دوش اسم هاسته. کدامش اسم مؤنث است و کدامش اسم مذکر است؟ شاگردان عزیز، چرک یک اسم مذکر است، زرکه اسم مؤنث است. شاگردان عزیز، صفتی را که همراه این دو اسم به کار میبریم باید مطابق با این اسم باشد. اگر اسم مؤنث باشد، باید صفت هم مؤنث استفاده کنیم. اگر اسم مذکر باشد، صفت هم باید مذکر باشد. شاگردان عزیز، در زبان دری این قسم نیست، ولی در زبان پشتو ما این همه قوانین را با هم داریم. شاگردان عزیز، ببینین، ما برای شما دو صفت را اینجا می نویسم. صفت اول، ببینین، طول، و صفت دوم، معنا توره. شاگردان عزیز، ببینید تور ای هم یک صفت است و توره هم یک صفت است. در این دو صفت کدامش مؤنث و کدامش مذکر است؟ شاگردان عزیز، قسمی که ما برای شما در دروس قبلی یادآور شدم که در زبان پشتو اسم مؤنث را چطور میشناسیم؟ اسم مؤنث را از هی میشناسیم و از یای لکیدار. یای لکیدار و هی. ببینید در این دو صفت کدام صفت در آخرش هی دارد؟ توره. و کدام اسم در آخرش هی دارد؟ زرکه. خب باز تور از زرکه، تور چه؟ مذکر مؤنث. شاگردان عزیز، بیایید تغییر میدهیم ایرا. ببینین ایرا پاک میکنیم، صفت مختلف را مینویسیم. مثلا پوخ و پخه. شاگردان عزیز، پوخ چرک، پوخ چرک، پخه زرکه. پوخ چرک و پخه زرکه. ببینین چرک با حرف گاف نوشته میشد، با حرف کاف نه، با حرف گاف. چی است؟ چرگه. ای چرگ است و اگر مؤنث شوه باز چرگه، ولی ما مذکر نوشتیم اینجا. درست؟ پوخ چرک پخه زرکه. چرا امرای چرک پوخ نوشتم؟ چون این مذکر است، پوخ، و پخه زرکه
با هی تکمیل شده، با هی تکمیل شده. ببینید شاگردان عزیز، این اردو را پاک میکنیم و اسم های مختلف را حال استفاده میکنیم با صفت های مختلف. مثلا کمیس و خولی. ببینین سپین و سپینه. سپین کمیس. شاگردان عزیز، کمیس در آخرش نه هی دارد نه یای لکی دار، مذکر است. خولی در آخرش کدام یا است؟ در آخرش یای لکی دار است. کدام یاست؟ یای لکی دار. اسم مؤنث است. صفت ها در آخرش نه هی دارد نه یای لکی دار. در آخرش چی دارد؟ هی. مؤنث صفت. هزمون چیان؟ ما صفت مؤنث را با اسم مؤنث و سپین را با اسم مذکر به کار ببریم. شاگردان عزیز، این همه مهارت های زبان پشتو است که باید یک شخص بداند وقتی که می خواهد زبان پشتو را بیاموزد. شاگردان عزیز، با واسطه این همه مهارت ها و تمرین ها شما می توانید که زبان پشتو را زودتر بیاموزید. شاگردان عزیز، حال بیایید به صفحه 38 درس 12. در این درس چی داریم؟ ببینید خوبنگی، دلتا به کار وکری، دلتا به لوبی وکری، دلتا به دی بدلتا کار وکری، دی بدلتا لوبی وکری، دی بدلتا شپی وکری، دی بدلتا پختنه وکری. ببینین دی با دلتا کار وکری. دی مانا به خاطر غایب استفاده می شود، درست؟ یک شخص مفرد است. اگر این دی را ما تغییر بدیم به ز، باز اینجا چی میگم؟ کار وکرم، درست؟ اگر این را تغییر کنم به تاسی، باز اینجا چی میگم؟ کار وکری. اگر این را تغییر بدم اینجا، مثلا چی بنویسم؟ اگر اینجا شاگردان عزیز نویشه کنم موک، باز چی میگم؟ وکلو. کار وکرو. کمی واضح‌تر برایتان می نویسم که شما بهتر ببینید. درست شاگردان عزیز؟ حال بیایید شاگردان عزیز این جملات را می خوانیم. مرکه هستن. توری علی. ظلمیه. السلام علیکم. ظلمی. و علیکم سلام. دستا ورور نجیب دی. این برادر شما نجیب است؟ هو داست ما ورور نجیب دی. بله این برادرم است، نجیب است. نجیب دلتا سکوی. نجیب اینجا چی میکند؟ نجیب دلتا کتاب لولی. نجیب اینجا کتاب میخواند. ولی حال تا کتاب نلولی. چرا آنجا کتاب نمیخواند؟ شاگردان عزیز، اگر شما بیاد آورده میتونید، ما در درس گذشته برای شما حال تا و دلتا را تشریح کردم. حال تا مانا آنجا، دلتا مانا اینجا. شاگردان عزیز، حال ببینین ولی حال تا کتاب نلولی. حال تا به لوبی بکری. آنجا باز بازی بکند. خون که لمری مهارت. حال شاگردان عزیز، بین به مهارت ها. لمری مهارت، جملات اغواگو نیسید و جملات گوش بگیرید. اوست دلاند جملات تش زاین پدرک رشو و مناسب و کلیمو سر دک کلی. شاگردان عزیز، با کلمات زیل خانه خاله زیل را تکمیل کنید. مثلا دا به حالت چرگ پخکری، دا به حالت زرگ مرغی. ببینید پخکری چی است شاگردان عزیز؟ چرگ
Zerka مرخي. چی نمیشه که چاگ نجیز؟ پخا کری. شاگردان عزیز ببینید این همه مؤنث است، فعل را هم همراهش مؤنث می نویسیم، پخا کری. درست؟ اگر ای چی باشد شاگردان عزیز؟ چرگ باشد، زرک باشد، فهمیدین؟ باز شاگردان عزیز ما چی میکنیم؟ باز او زمان شاگردان عزیز زرک چرک، باز او زمان شاگردان عزیز نمیگیم پخکری پوخکری، چی مینویسیم؟ باز او زمان پوخکری. درست؟ ببینین وقتی که اسم مؤنث فعل هم مؤنث، اگر مذکر باز مذکر. شاگردان عزیز این همه مهارت های زبان پشتو است. حال بیاین شاگردان عزیز هو دابا دلتا یا حلتا یا کول دا با دلتا چرگ پخکری، دا با حلتا وریجی پخی کری، نری وریجی هگی پخی کری، نا دا با هگی پخی کری. شاگردان عزیز ببینین هگی هم اسم مؤنث است، پخی کری درست با یا تکمیل شده لکه دار یا. ببینین اگر بهی تکمیل شده باشه باز فعل هم در آخرش چی میگه؟ پخه. درست؟ پخه اسم بهی تکمیل شده، مثال چرگه. درست؟ اگر حسم بیای لکیدار خلاص شده باشد باز فیل بیای دو نقطه سربسر اگده یا برش میگه با او تکمیل میشه. هگه پخی کلی چرگ پخه کلی. این همه مهارت شاگردان عزیز خیلی مهم است، این را باید شما متوجه باشید. درست؟ حال بیه دوی مهارت لاند جمله بول بلی هگه زما ورور دی، هگه یا وجیر مرغی راوری راوری دا، دا مرغی لخار سخ راوری دا، دا مرغی دانه خوری، لطیف تا مرغی لطیفه تا مرغی لری. شاگردان عزیز آلی بیاید اول دهم سوم چهارم در این جمل این جملات را با خود بخوانید و جمله ای که در اینجا برای شما گفته شد اگر او جمله اینجا شامل باشد او جمله را در کتابچه خود بنویسید. شاگردان عزیز این کار خانگی شماست. میدانید ما برای شما چرا کار خانگی میدهم؟ چون من بالای شما باور دارم شما کارهای خانگی خود را به وقت انجام میدهید. شاگردان عزیز دریم مهارت، مهارت سوم را بیایید. چی میگم؟ هر جمله در مخامخ به چوکات یو شکل رسم شوی دی، تاسی در هر جمله په تش ځای کې د شکل نوم ولیکئ. ببینیم میز، قلم، چرک، درست، کارخه و کرتی. ببینیم دغه د نازو میز دی، ستا قلم رنگ نلری، دغه چرک اذان کوي، کارخه په ونه کې ناست دی، زما کرتی په میخ کې زړند ده. درست؟ زرنده مانو عویزان. سلارا مهارت دلان دی جمعه تش زینه دو شوکات در کشه و مناسب بکنی مثل دکری. شاگردان عزیز ببینین جیره پتو لطیفه دک دوڑی جوڑ کرم، پلار پزان، پلار پزان کدامش میاد؟ پتو اچوی، پتو را هم ما پتو میگیم در زبان دری. نازو ماتا دوڑی پخوی، نازو ماتا دوڑی پخوی، لطیفه هم دوڑی پخوی، زما ورور منگای دکل، دغا جیڑا مرغی دا تا تا با پلونه جوڑ کلم. شاگردان عزیز این بود درس امروزی که با مهارت ها یا تمرین ها را با هم کار کردیم و آنها را حل کردیم و درباره مهارت هایی که در زبان پشتو لازم بود
او را هم با هم تمرین کردیم و دربارهشان صحبت کردیم. شاگردان عزیز، امید دارم که درس امروزی برای شما مهم مفید تمام شده باشد و شما چیزهای زیادی را آموخته باشید. شاگردان عزیز، تا درس بعدیش ما را با خداوند یکتا می‌سپارم. روزتان خوش. خداحافظ.